تو این ویدیو میخوایم راجع به سئو صحبت بکنیم، ولی نه با اون تعریف‌های عجیب و غریب و اصطلاحات تکنیکی بیش از حد که متوجه نشیم سئو چیه. خیلی ساده، خیلی شفاف و خیلی روون میخوایم به این موضوع نگاه بکنیم که سئو چیه، تا بتونید با خیال راحت تصمیم گیری بکنین و سفارش سئو سایت رو هم بدین و بتونین به کسب و کارتون گسترش بدین و توسعهش بدین. اما لازمه که بدونید سئو یعنی چی. اجازه بدین ویدیو رو با یه استعاره شروع بکنم. گوگل یه کتابخونه بزرگه، یه کتابخونه‌ای که میلیون ها نفر میلیون ها سوالشون رو از اون جوابش رو پیدا میکنن. پس گوگل مثل یه کتابخونه است. حالا این کتابخونه یه کتابدارم داره. همون جایی که شما سوالتون رو می‌نویسین، اون کتابدار اون کتابخونه است. کتابداری که همه کتاب‌ها رو خونده و حفظه، از جلدشون تا صفحه آخرشون همه کتاب‌ها رو خونده. وقتی شما توی گوگل چیزی رو سرچ میکنین، در واقع به کتابدار اون کتابخونه گفتین که ببخشید در مورد این سوالی که من دارم بهترین سایت یا کتابی رو که تو این حوزه هست رو به من معرفی بکن. و اون کتابدار و خود گوگل سعی میکنن که اون بهترین جواب رو برای شما پیدا بکنن و کتابدار میره کتاب‌ها رو ورق میزنه، میخونه و بهترین کتابی که برای جواب سوال شما وجود داره رو پیدا میکنه و تحویلتون میده. اینا همه در کسری از ثانیه اتفاق میفته. اصل کار سئو هم همینه. یه سئو کاری میکنه که کتابدار گوگل وقتی داره کتاب‌ها رو ورق میزنه، کتاب ما رو با عنوان جواب اون سوال انتخاب بکنه و بگه این بهترین جوابیه که واسه این سوال میتونم پیدا بکنم و به مخاطب یا مشتری نشون بده. تمام داستان سئو تو همین یه خطی که دارم بهتون میگم خلاصه میشه. کاری بکنیم که گوگل بفهمه محتوای ما بهترین محتوایی هستش که برای این جواب سوال خاص میشه پیدا کرد و نشون داد. اگه بقیه ویدیو رو هم ندیدین همین کافیه که شما بفهمید اصل داستان سئو چیه. حالا بریم یه ذره این داستان رو ریزتر بکنیم و بیشتر با هم دیگه گپ بزنیم. حالا یه قدم بریم جلو. این کتابدار گوگل خیلی باهوشه. انقدی باهوش هستش که میتونه تشخیص بده که کتابتون مرتبطه، کتابتون مفیده، بقیه خواننده ازش راضی بودن و بعد میاد این رو به عنوان یه جواب یا یک کتاب به اون مخاطب نشون میده. پس وقتی میخواین سئو سفارش بدین باید دقیقاً بدونین که این کتابدار دنبال چی میگرده. یعنی چی؟ یعنی شما برین بفهمین مخاطب، کسی که میاد از این کتابدار سوال میکنه، دقیقاً چه سوالایی پرسیده. طبق اون سوالها سئو سایت خودتون و استراتژی سئو سایت خودتون رو بچینید. اگه چیزی غیر از این باشه، خب کسی سوالی نمیپرسه که گوگل بخواد سایت شما رو راجع به اون سوال نشون بده یا چیزی درخواست نمیکنه. باید بدونه سئو کار که قبل از اینکه کارشو شروع بکنه چی میپرسند از گوگل مردم و اون رو بیاد کار بکنه و در رابطه باهاش استراتژی بچینه. قبل از اینکه اصلا کاری رو شروع بکنید باید اول بدونید که اصلا کتابتون چیه، در رابطه با چیه. اگر سایتتون محتوا نداره، اگر محصولتون درست معرفی نشده، اگر هیچ توضیحی برای مشتری وجود نداره، اون وقت انگار که شما یه کتاب خالی رو برداشتین گذاشتین رو قفسه و وقتی گوگل میاد میبینه هیچ چیزی نیست نمیتونه پیشنهاد بده. شما خود اون کتابدار رو هم مثل یک انسان باید در نظر بگیرید، نه ربات. اون یک انسانیه که به نمایندگی از همه انسان‌ها رفته اون کتاب شما، اون سایت شما رو دیده. اگر توضیحات ناقص باشه، اگه عکس بی کیفیت باشه، اگه همه اینا درست انجام نشده باشه، قطعاً یه کتاب خالیه سایت شما و سفارش و نشون نمیده به مخاطب اون سوالی که پرسیده رو سایت شما رو بهش نشون نمیده. پس
پس اولین سوالی که باید از خودتون و از سئو کار باید بپرسین این که اصلا ما چه محتوایی داریم و چه محتوایی به درد ما میخوره، چه مدل محتوایی به درد ما میخوره. این اولین قدمی هستش که شما باید بهش فکر بکنید. مخاطبتون کیه؟ کتابدار گوگل دقیقاً کارش همینه. میتونه تشخیص بده که کتاب شما یا سایت شما مخاطبش کیا هستن. نوجوانها، صاحبین کسب و کار، آدم عامی و عامه مردم و چیزایی که مربوط به همه میشه، عمومی، اختصاصی، فنی، تخصصی. همه اینا رو اون کتابدار گوگل میتونه متوجه بشه و شما هم باید متوجه بشین که آیا سایت من به درد کیا میخوره، مخاطب سایت من کیه. اینو شما باید مشخص بکنید همون اول. اگر این رو شما مشخص نکنید، سئو کار مجبور محتوایی که مینویسه رو طبق حدسیات خودش بنویسه، طبق اون چیزی که خودش صلاح میدونه بنویسه و اینجا میشه اون استحکاک اولیه بین شما و سئو کار و اینجاست که اختلاف‌ها شروع میشه. برای همینه که دومین چیزی که قبل از سفارش سئو شما باید مد نظر قرار بدین اینه که سایت ما رو کیا قراره ببینن. وقتی این مشخص شد، استراتژی سئو و محتوایی شما درست چیده میشه. رقبا چه کتابی نوشتن؟ بخش بعدی که خیلی مهمه راجبش فکر بکنین اینه که رقبای ما کیا هستن. خب گوگل وقتی میاد تو اون قفسه کتاب‌ها رو ببینه و کتاب ما رو انتخاب کنه، 2 تا کتاب شبیه ما رو هم پیدا میکنه و اگر اونا بهتر از ما نوشته باشن قطعا اونا رو معرفی میکنه به اون کسی که اون سرچ رو کرده، اون کسی که اون کتاب رو خواسته. پس باید بدونیم که رقبای ما دقیقاً دنبال چیا نوشتن، رقبای ما تو کتاباشون چیا نوشتن، چه مطالبی رو عنوان کردن، کتابشون چه کیفیتی داره، چقدر کامله، چه چیزهایی رو دقیقاً نوشتن، محتواشون چی بوده، فهرست مطالبشون چی بوده، عکساشون چی بوده، آیا تو سایتشون جدول به کار بردن، آیا وایس به کار بردن، ببخشید پادکست به کار بردن، آیا ویدیو استفاده کردن. همه اینا رو باید مد نظر قرار بدین. ساختار کتاب هم خیلی مهمه، ساختار سایت هم خیلی مهمه. کتابدار فقط متن رو نمیخونه، ساختار هم میبینه. آیا کتاب شما جلد داره؟ آیا صفحه اول درست حسابی داره؟ آیا فهرست مطالب دارین؟ آیا URLاتون تر و تمیز هست؟ درسته؟ ساختار فنی رو هم چک میکنه. هرچی بهتر جوابی که دنبالش مخاطب اومده رو سایت شما رو نشون میده. خیالتون راحت باشه. یه مثال خیلی ساده بخوام بزنم اینه که وقتی تو سایتتون تعریف یه چیزی رو به عنوان مقاله نوشتیم، مثلا تعریف لیوان چیست، و تو هر مقاله و تو هر صفحه دیگه از کلمه لیوان استفاده کردین، بهتره که اون لیوان لینک بشه به اون مقاله. حالا به این میگن لینک سازی داخلی. باعث میشه که گوگل وقتی وارد سایت شما میشه یا همون کتابدار کتاب شما رو میخونه، به راحتی متوجه بشه که آقا این سایت، این کتاب یه ساختار خوب داره، درست داره، معماری درستی داره، پس سایت خوبیه، پس من نشون بدم به مخاطب. نظرات خواننده، اگر نظراتی که تو سایت شما ثبت میشه و یا کتاب‌هایی که و خواننده‌هایی که کتاب شما رو خوندن نظرشون خوب باشه، حتما گوگل سایت شما و کتاب شما رو پیشنهاد میده و اون کتابدار کتاب شما رو برمی‌داره. نظرات خواننده بسیار مهمه. خیلی ها نظرات فیک میذارن. ببخشید یه چیزی افتاد و نمیتونم ویدیو رو قطع بکنم، مجبورم ادامهشو بدم. خیلی ها نظرات فیک میذارن، اما مهم نیست. مهم اینه که اون کسی که واقعا وارد سایت شما شده از سایت شما راضی باشه، از سایت شما نهایت استفاده رو کرده باشه و یه نظر و یه بازخورد مثبت داده باشه. حالا اگر کامنت هم ثبت نکرد، همین که تو سایت شما بمونه، مدت زمان زیادی رو بمونه، بهترین کاره و از 1000 تا نظر کامنت دادن هم باز بهتره، از نظر من البته. یه چیزی که تو این بخش خیلی مهمه اینه که فقط سئو کار مسئول سئو سایت نیست، رفتار خواننده یا رفتار مخاطب هم بسیار مهمه. شما باید بدونید که مخاطبتون چه نوع رفتاری داره.
این رو حواستون باشه. یعنی اگر رفتار مخاطب تو 6 ماه تغییر کرد، SEO کارم باید اون رفتار رو طبق تغییر اون رفتار مخاطب محتوا تولید بکنه، محتوا آماده بکنه. یه کتاب یا یه سایت زمان میخواد تا بهش اعتماد بشه. شما این فرصت رو باید به گوگل بدین که کتاب شما رو درست بخونه و جزو نتایج بیاره. یه ماه، کار یه ماه و اینا نیست، کار یه هفته 2 هفته نیست. خیلی ها فکر میکنن چون پول دادن باید همون ماه اول نتیجه رو ببینن، ماه دوم باید نتیجه رو ببینن. SEO یه پروسه زمان بره. شما باید این زمان رو مد نظر قرار بدین. نباید بگین که همون ماه اول دنبال نتیجه میگردم. پس اگر کسی به شما گفت من 1 ماه سایت شما رو میارم لینک اول، قبول نکنید. اگر کسی به شما گفت من 2 هفته سایت شما رو میارم لینک اول، قبول نکنید. همچین چیزی واقعیت نداره. شما یه کتابی رو می‌نویسین، میدین یکی میخونه، تا به این نتیجه برسی که این کتاب خوبه یا بد، زمان میبره. این زمان رو به گوگل بدین، به SEO کار بدین. این هم از ویدیو SEO. امیدوارم که با زبان ساده و شفاف توضیح داده باشم که SEO چیه. این پلیلیست، این ویدیو جزو اولین ویدیو پلیلیست SEO هست. ادامه خواهد داشت و مطالب بسیار مهمی رو راجع به SEO تو این پلیلیست خواهم گذاشت. دنبال بکنید. اگر خوشتون اومد ویدیو لایک بکنید، کامنت بذارید برام و کانال رو سابسکرایب بکنید. خیلی ممنون. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.